سلام و ارادت خدمت شما همراهان همیشگی کانال کافه بیو. امروز میخوایم سراغ معرفی یکی از دانشمندان کم نظیر تاریخ ایران بریم. میرداماد، فیلسوف و حکیم بزرگ قرن 11. میر برهان‌الدین محمد باقر استرآبادی معروف به میرداماد حدوداً سال 969 هجری قمری در استرآباد یا گرگان امروزی به دنیا اومد. یعنی حدود 450 سال قبل. پدرش هم از علمای بزرگ اون دوران بود. میرداماد از همون بچگی نشونه‌های نبوغ رو از خودش بروز داد. هوش سرشار و علاقش به علم باعث شد که خیلی زود پله‌های ترقی رو طی کنه. اون تحصیلاتش رو در اصفهان، پایتخت با شکوه صفوی ادامه داد. اصفهان اون زمان مرکز علم و هنر بود و میرداماد هم از این فضا نهایت استفاده رو برد. اون شاگرد فیلسوفان بزرگی مثل شیخ بهایی و سید حسین خانساری بود و علوم مختلفی مثل فلسفه، کلام، فقه، اصول، ریاضیات و نجوم رو یاد گرفت. اما چیزی که میرداماد رو از بقیه متمایز می‌کرد، عمق نگاه و قدرت تحلیلش در فلسفه بود. اون بنیانگذار مکتب فلسفی اصفهان شد که بعدها شاگردان بزرگی مثل ملا صدرا رو تربیت کرد که این مکتب رو به اوج رسوندن. با انتخاب اصفهان به عنوان پایتخت صفوی توسط شاه عباس، این شهر به یک مرکز سیاسی، اقتصادی و فرهنگی مهم تبدیل شد. شاه عباس با حمایت از علما و هنرمندان فضایی رو فراهم کرد که بزرگان فکری از سراسر ایران و جهان اسلام حتی در این شهر جمع بشن. این تجمع بستر مناسبی برای شکل‌گیری گفتگو و تبادل نظر فلسفی به وجود آورد. مکتب فلسفی اصفهان متأثر از فلسفه مشاع و فلسفه اشراق، فلسفه خسروانی، عرفان و اصول عقاید شیعه دونسته شده، یعنی تلفیق عقل، عشق و شریعت. این مکتب یک جریان فکری مستقل نیست، بلکه اوج تلاش فیلسوفان برای تلفیق و آشتی دادن مکاتب مختلف فلسفی، عرفانی و کلامی با همدیگه هست. این مکتب در واقع یک نقطه عطف در تاریخ فلسفه اسلامی هم هست که به یکپارچگی و بلوغ فکری بی‌نظیری رسید. مهمترین ویژگی این مکتب تلاش برای ایجاد هماهنگی بین فلسفه، عرفان و شریعته. فلاسفه این مکتب معتقد بودند که حقیقت واحدی است که میتوان از سه راه متفاوت به آن رسید. ضمن اینکه این مکتب در بستر فکری شیعه رشد کرد و فیلسوفان اون سعی داشتند آموزه‌های فلسفی را با معارف قرآن و احادیث ائمه شیعه تطبیق بدن. مکتب فلسفی اصفهان نه تنها در زمان خودش بلکه تا به امروز نیز تأثیر عمیقی بر فلسفه و فرهنگ ایران و حتی جهان اسلام گذاشته. حکمت متعالیه ملا صدرا به عنوان ثمره اصلی این مکتب تا قرنها جریان غالب فلسفه در حوزه‌های علمی ایران بود و فیلسوفان پس از او مانند علامه طباطبایی از این مکتب تأثیر پذیرفتند. میرداماد تنها یک فیلسوف عقل‌گرا نبود، دانش عمیقی در الهیات، کلام و عرفان داشت. تفکرات فلسفی او به شدت با آموزه‌های دینی و عرفانی درآمیخته بود و این تلفیق باعث شده بود فلسفه او نه تنها خشک و انتزاعی نباشه بلکه به عمق جان انسان و مسائل هستی شناختی بپردازه. نظریه حدوث دهری میرداماد انقلابی در فلسفه اسلامی ایجاد کرد. نظریه حدوث دهری در مورد بحث قدیم فلاسفه در مورد اینه که آیا عالم قدیمه یا حادثه. اگه تمایل به مطالعه آثار میرداماد دارید، کتاب القصبات شاهکار وی هست که توسط استاد آقای دکتر مهدی محقق ترجمه شده و اثریه که به بررسی عمیق و دقیق مباحث فلسفی و عرفانی با تکیه بر منابع اسلامی میپردازه. میرداماد در کنار تدریس و تألیف در مسائل اجتماعی و سیاسی هم فعال بود. این ورود او به سیاست در مسائل سیاسی نه به صورت یک سیاستمدار اجرایی بلکه به عنوان یک متفکر تاثیرگذار، مشاور عالی رتبه مذهبی فکری و مرجعیت دینی وارد میشد. نفوذ او از طریق جایگاه علمی و معنویش و احترام عمیقی که شاه عباس براش قائل بود، بسیار عمیق و راهبردی بود.
و به شکلگیری هویت فکری و فرهنگی دولت صفوی کمک شایانی کرد. او از جایگاهش برای ترویج علم، حمایت از علما و هدایت جامعه به سمت ارزش‌های اسلامی استفاده می‌کرده. لقب میرداماد از کجا اومده؟ شاید برای خیلی‌ها این سوال پیش اومده باشه که چرا لقب این فیلسوف بزرگ میرداماد بوده. برخلاف داستان‌های رایج که ممکنه شنیده باشید، این لقب به دلیل ازدواج خود میرداماد با دختر شاه عباس نبوده. در واقع پدر میرداماد، میر شمس‌الدین محمد استرابادی، داماد فقیه و دانشمند بزرگ شیعه، محقق کرکی شده. به همین دلیل پدرش به میرداماد مشهور بود و این لقب از پدر به پسر یعنی میر محمد باقر هم به ارث رسید. میرداماد علاوه بر فلسفه و فقه شاعری توانا نیز بود و به اشراق تخلص می‌کرد. مجموعه اشعار او بعدها به نام دیوان میرداماد گردآوری شد. این نشون میده که او تنها یک فیلسوف خشک و منطقی نبود، بلکه ذوق هنری و لطافت روحی نیز داشت. در یکی از قصایدش حتی مقام علمی خودشو برتر از افلاطون و ارسطو دونسته که نشان از اعتماد به نفس بالای او در مقام یک حکیمه. یک رباعی متعلق به او: گر به سر شهرت و هوا خواهی رفت، از من خبر است که بینوا خواهی رفت. بنگر که کیی و از کجا آمده ای، میبین که چه میکنی کجا خواهی رفت. نقل است که در سفری شاه عباس از دیدن نحوه حرکت اسب شیخ بهایی که چابک و بانشاد بود و اسب میرداماد که کندتر و باوقارتر حرکت میکرد، برای امتحان دوستی و صمیمیت میرداماد و شیخ بهایی به شوخی به میرداماد میگوید: این شیخ بهایی چقدر بی‌توجه است و اسبش دائم جلوتر میرود، رعایت ادب نمی‌کند. میرداماد در پاسخ هوشمندانه میگوید: ای شاه، اسب شیخ ما از خوشحالی اینکه چنین عالم بزرگی چون شیخ بهایی بر پشتش سوار است سر از پا نمیشناسد و میخواهد از شوق بال درآورد و به همین خاطر دست و خیز میکند. میرداماد سرانجام در سال 1040 هجری قمری در نجف اشرف وفات یافت و در همانجا به خاک سپرده شد. یاد و نام این فیلسوف بزرگ تا ابد در تاریخ ایران و جهان اسلام ماندگار خواهد بود.